سلام به آرزوهایی که داشتیم، به رویاهایی که از کودکی درگیر آن بودیم ولی فقط امروز کاش برایمان ماند. امروز پنجشنبه 7 مهر ماه 1401 و شما شنونده ششمین برنامه از رادیو ترافیک هستید. یکم از خودت بگو اگه تو هم دلتنگی، اگه مثل من داری با هر شبت می جنگی. یکم از خودت بگو اگه تو هم نابودی، من که خیلی گفتم از خودم برات تا بودی. چشمات منو تنها نمیذاشت، قلبت نمیرفت پی دیوانگی هاش. ای کاش غرورت رو دلم پا نمیذاشت. ای کاش نیستی غریبم توی دنیا خودت جنونه نیستی. کاش میشد پروانه باشم، از این گل به آن گل و از این باغ به آن باغ بروم و بوی خوش گلها را استشمام کنم. کاش میشد رود باشم، بروم به دریاها و به اقیانوسها بریزم و رها و آزاد باشم. کاش میشد خورشید باشم و باعث روشنایی یک دنیا و میلیاردها آدم باشم. کاش میشد ماه باشم، پر از چال و چوله اما زیبا و درخشان. کاش میشد باران باشم تا عاشقانه بر سر مردمان جهان ببارم. کاش میشد درخت باشم، درختی که سایه‌اش خستگی را از تن مسافران راه به در میکند. کاش میشد چشم باشم، چشمی زیبا که تماشای زیبایی ها را هدیه کنم. کاش میشد فرشته باشم، پرواز کنم به سوی خدا و بنشینم با خدایم یک دل سیر درد و دل کنم. کاش میشد برف باشم، خودم را تقدیم زمین کنم و با رنگ سفیدم سفیدی ببخشم به دنیا. کاش میشد صبر باشم و خودم را تقدیم آدمهای داغ دیده کنم. کاش میشد گل بنفشه بودم و از کوچه و خیابان تا باغ و مزرعه ها عطر و بویم پخش میشد. کاش میشد شهر بازی باشم و تمام عمرم قهقهه و شادی کودکان را میدیدم. اما بعضی کاش ها غیر ممکن است. کاش جز انسان بودن انسانیت داشته باشیم. کاش درد نباشیم درمان باشیم. کاش زخم نباشیم مرهم باشیم. کاش دشمن نباشیم دوست باشیم. کاش اشک نباشیم دستی برای پاک کردن اشک باشیم. کاش زندانی نباشیم آزاد باشیم. کاش غمگین نباشیم و شاد باشیم. کاش خسیس نباشیم و بخشنده و دست و دل باز باشیم. کاش همه این کاش ها ممکن بود. خیلی وقتی که پلکام بستن و زندگیمو روی اجبار بستم. روز خوش و فرد کی داشت اصلا و همینو بدون که از ای کاش خستم. مس میکردم ای فاش میشد، همه عقده هام یهو ای کاش میشد. تا تو رویاهام لبخند میزدم، تیتر رو میدیدم یکی اعدام میشد. ای کاش میشد ای کاش میشد زمان برگرده بازم کودک میشدم. ای کاش میشد ای کاش میشد مثل الان نباشم میرم طولک میبرم. تک و تنهام و یه افره دورم، میخوام بخوابم در و سه قفله میکنم. هموطنام زیر پا میزنم واسه امنیتم، حتی یه طفله میکنن.
ای کاش میشد زک دو نزنم توی تنهاییام، دست به هرگو نزنم، از زخم زبون عاجبت پر تنم. کاش کم میشد آمد دورو برم، زندگی خوبه مال من میشه، دنیام گرفته رو بار منفی شکل. ای کاش میشد بچه میشدم این حال و روزگارم مثل حال قبلیشه. ای کاش میشد، ای کاش میشد که جوونی میکردیم میرفتیم توی سن. ای کاش میشد، ای کاش میشد ایران کنسرت بیزاشتیم میرفتیم روی سن. خلاصه در باز میشه که چه شب خاصیشه. بچه که بودم کاش های خیلی قشنگی داشتم. پیش خودم فکر میکردم اگه این کاش ها رو با خودم مدام تکرار کنم به حقیقت میرسه و آرزوم برآورده میشه. کاش زودتر بزرگ شم. اگر نسل ما هم مثل نسل جدید به این امکانات و تکنولوژی گره خورده بود، این جمله هم جزو جملات تاپ و ترند محسوب میشد. ای کاش دستای ما تو دستای هم بود، دنیا رو میگرفتیم ته چند بود، کسی با نقاب سیاه دیگه دنبالت نبود. امشب دل من گرفته بدجور اومده خم رو ابرو، درخت ها خشکن مثل زندگی مردم بین ابرو، جنگ میارن انرژی برقو دارن آماده میکنن گول فلزی جنگو، تا تو سوز روسیه بریم با دست و پا رو مین، تلاش میکنم برسیم به مرگ و نابودی، بمونیم سر جامو میخ همه نابودیم، بدون مادر نمیخورم بچه همو شیر، بدون پدر غمگینیم تو شب بارونی. خدایا من عاشق آرامش اسمتم، با آرامش اسمت قسم که همه خوابیدیم، بچه همون مردن قهرمانی نیست، هممون تو زمستون بعد پاییزیم. وقتی ساختمونای شهرم در اومد از جاش دیگه رفیقمو ندیدم، رسیدم به جنازه غریبش، من دیدم دنیا نابود شد، چکیدن خونتن و جنگیدن تو این بازی میکنه ماها رو وحشی‌تر. شده بودم تو برف یه اسکلت بیرو، دنبال گرما بودم با حسی مثل دیروز، سربازا دنبال جسد من بودم، من دنبال دختر گم شدم دستم عروسک، خودمو نمیدیدم تو لباس رقص، فکرشو نمیکردم که بشنوم صدای جنگ، یه گم کنم راهمو تو طبیعت سوخته، منظره ها شروع کنم به جویدن روحه، تو لابلای درختا دنبال یه تبسم میخوای بنویسی، بهت میده خودکار تنفر، مینویسی از آدمای محتاج تنفس، از خطرات تاریکی دنیای بعد از ظهر، تو توهم دیدن یه ترازوی سالم، یه طرف جنگ یه طرف جهان توی خوابه، یکی دوست داره که باورش سخته. ما همون دهشتی هایی هستیم که به خاطر نظام بد آموزشی مدام مورد تنبیه قرار می گرفتیم، از خطکش های چوبی و شلنگ و خودکارهایی که لای انگشتمون میذاشتن گرفته تا جریمه های خیلی سنگین تر که مشابهش توی فیلم های ایرانی قدیمی میشد دید. حالا همون بچه های دیروز خودشون بزرگ شدن و مرد شدن و خانواده تشکیل دادن و مدام پیش خودشون میگن کاش برگردیم عقب، کاش دوباره بچه شیم، کاش پشت همون نیمکت های چوبی مدرسه بشینیم و با رفیقامون شادی و خوشحالی کنیم و بخندیم. شب با یه نور شب روی اود و ساز، من با یه خواب عکس دور همین باز، تو منو یادت نمیاد آخه غم بدتر از این مگه هست؟ کاش بشه برگردیم عقب با یه ماشین زمان اگه هست، همون از همون که نمون دو رفت، همون که نمون که نمون حرف، همونی که مستی عشق و برون دو رفت، همون از همون که چشماشو بست رو عشقی که بود و هنوزم هست، هنوزم فکرش تو هر شب با هر روزم هست. بس میخواستمش قصد نبود، حسم به شب بدن عوض نبود، هر کار کردم براش بس نبود، من که جز اون کسی قسم نبود، کسی جز اون به همه چی قسم نبود، حد فهمیدم با من دلش اصلا نبود، هیچ کس تو ست نداشت این منو،
میگفتی هیچ کس نیست بین منو تو سادگیم بود ای به منو دروغ میگفتی تو ای به منو میگفتی چی نمیخوای غیر منو چی شد پیو زدی غیر منو تو منو یادت نمیاد آخه غم بدتر از این مگه هست کاش بشه برگردیم عقب پای ماشین زمان اگه هست امون زمان که نمون رفت امون که نمون که نمون حرف همونی که مستی عشق و برون دو رفت همون زمان که چشماشو بست رو عشقی که بود و هنوزم هست هنوزم فکرش تو هر روز و شبم هست